ابو حمزه سمالی نقل میکند از حبیب ابن عمرو، میگه رفتم در اون ساعات آخر، در همون شب 21 رفتم دیدن امیرالمؤمنین، دیدم یکی از دختران اون حضرت هم در اونجاست. اون دختر اشک میریخت، من هم گریم گرفت، من هم بنا کردم گریه کردن. مردم هم بیرون اتاق بودن، صدای گریه این دختر رو که شنیدن اونا هم بنا کردن گریه کردن. امیرالمؤمنین چشم باز کرد، گفت اگر اون چرا که من میبینم شما هم میدیدید شما هم گریه نمیکردید. عرض کردم یا امیرالمؤمنین مگر چه میبینی شما؟ گفت من ملائکه خدا رو میبینم، فرشتگان آسمان ها رو میبینم، همه انبیا و مرسلین رو میبینم که صف کشیدن به من سلام میکنند و به من خوش آمد میگویند و پیغمبر رو میبینم که پهلوی من نشسته است. ما ملت شهادتی، ما ملت امام حسینی.